بار اولی که عاشق شدم من عشقم افلاطونی بود. اشک میریختم و گریه میکردم و هیچی نمیتونستم بخورم و خیلی بد بود. بی‌نظیر یعنی واقعا شرمنده میکنن آدمو. یعنی واقعا من خودم از این همه مهربونی و لطف خدا شاهده خجالت میکشم. میگم آقا من اینقدر لایق محبت خانم شایسته، من بچه میخوام. میشه یا نه؟ میخوای بچه؟ شما تشریف ببرید. میخوای؟ دیدید گفتم اولوی بیچاره اصلا نی با من یه وقتایی با منه چه کار به من چه کاری تو کرد؟ نداره اینا هم بزر 5 دقیقه بیشتر بمونه. بگذر زمانی آشنا چون از تو من دیگر گذشتم، دیگر تو هم بیگانه شد چون نیگران با سر گذشتم. در قلبم جای از تو نمیگی. هلنا پرسیدن من رو بیشتر دوست داری یا مامانو؟ من بعضی وقت تو دوست دارم، بعضی وقت من مامانم. بعضی وقتی که تو من دعوا میکنی با مامانم دوست دارم، بعضی وقتی که مامانم دعوا میکنه تو دوست دارم.